امروز نوی لوگ را جور منی د طیب میډیکل سٹور که د عبدالچنگیزی و آقای نورو. سلام علیکم آقای نور، چی حال احوال؟ خوب بخیر هستین؟ جان شمجوره، خانه خیریته؟ کجاست چنگیزی؟ یه است طیب میډیکل سٹور روبروی امام بارگاه ابو طالب علیه السلام. بهترین دوایا داره. اینا یک لیسنس یافته میډیکل سٹور هستند. از مردم و امیر درخواست منم که همیشه دوایی میگیرین از لیسنس یافته میډیکل بگیرین. اینا را گورنمنت باقاعده اجازه داده، اینی لایسنس از ناسته. صفایی و ستراییش ماشاءالله انسیل میتونین. یک دواخانه، یک میډیکل سٹور باید اینمیت صاف ستره باشد. انسان صحت خور باید از هر لحاظ خیال شي بیله که نوبت د دوایی اج نرسه، لیکن بعض هر انسان مجبور میشه یک نه یک وقتی ترمایه بلیشه که او محتاج د دوایا میشه. بزور روز قیامت که محتاج د دوایا شدی، کوشش آدم میره کنه که یک دوایای خوب استعمال کنه، از بهترین کمپنیا استعمال کنه و از یگو لایسنس یافته میډیکل سٹور هی استعمال کنه. چرا من کل زو گنجایش دو نمبری و غیره نیسته. آقای نور که زی دوایا شما مکمل مطمئنین انشالله اطمینان دارین از کمپنیای خوب باسته دیگه؟ همونطور که در ویدیو دیدین کمپنیایی که به اصطلاح ملتی نشنل کمپنی است، از امو خوب کمپنیای مدیسن است. دیگه کمپنیایی که نیت است از اونا مورد اینجا خود اجازه نمیده که مورد استفاده قرار بگیرن. مردم هم شاهد است کسایی که از این دوایی برده. دیگه کوشش منی بوده که خوبترین دوایی را برای مردم عرضه کنیم. من تا جایی که معلومات دارم گیراکایشون مطمئنه ماشاءالله از هر دکتر که پرچی گرفتن اینجا ورده و نار شما دوایش مکمل کردین و برای صحت هم خوب شده. کدام دوای نقلی دو نمبر از این چیزا ندادین. بسیار زبردست. دکترها کدام است گیره شما؟ مو توتال تقریبا در کل بخشا دکتر داریم. دکتر پیتس داریم که دکتر صاحب نیاز احمد موجود نشان بدین امول بورد شده. دکتر صاحب نیاز احمد بلوچ است. پیتس والا است بخش اطفال. دکتر قدرتالله کاردیولوژیست است، ماهر امراض قلب است. دیگه سرجن دکتر حسین صاحب است که سرجن است در بخش اینتی. دیگه دکتر صاحب جاوید علی است که اینا ام پی دارن در سایکیاتریست است، ماهر امراض اعصاب و نفسیات. دیگه دکتر حبیب الرشید دکتر اسکین از ما است که در این بخش سی است. دکتر صاحب از اسممون است که اینا به اصطلاح ماهر امراض چشم و دمی باش سرجن هستن. ماشاءالله اینا تقریبا تمام سرجن دیگه. اینا تشوبای تمام چی ماهره ماشاءالله. شاباس. شما برنامه‌اش دیدین؟ اسپشیالیتی دارن اینا به هر کدوم بخشای مخصوص خود. دیگه غیر از یک دکتر صاحب تازه ما جوین کرده دکتر صاحب حسن ناصر که اینجا فعلا جای برای چیش جای نمانده بود. دیگه انشالله برای نام و مریضایش را اطلاع رسانی کنیم. سپیس کرده در بخش اینترنت مدیسن. دیگه اونا هم هر شب اینجا است ساعت 5:30 الی 9 بجه و بعضی وقتا تا بجه شب را می‌بینید. او هر روز است. هر روز است. دکتر نیاز احمد هم هر روز هستند. بخش پرس هم هر روز است. زبردست.
این تیار یک ریزه هست هسپیتال تقریبا دیگه تقریبا اگر هزار شعبه دکترایش هست. هسپیتال هم نگیم یک کلینیک او پی دی کلینیک گفته میشه بالکل که دایی تقریبا از کل بخش‌ها رو او پی دی سکشن چرا انجام میدیم بغیر یک چند بخش دیگر که ما نداره دیگه تقریبا اکثریت بخش‌ها در اینجا دکترایشی هستن دیگه مردم هم باید البته دکترای الحمدلله کوالیفاید دکتر هستن ماشاءالله و دکترای هستن که تقریبا در هر جای از اینا تعریفایش هسته دیگه شما کسایی که در اینجا آمده شاید خودون چون متوجه شده باشن که به اصطلاح همو لیاقت و همو کوالیتی کاری از نارا و کوالیتی از نارا دیدن حتما زبردست مفهمن که اونا در کدام کوالیفیکیشن هستن. اینجا اینک مینک هم اشتن خوی خو چیزای چشم والا مدر نیاز است که سرویسش مکمل باشه دکتر مو که زمانی که به اصطلاح عینک آردر میدیم کوشش از مدرمی است که به اصطلاح کل سرویسز ما زمینجا برزنا انجام بدیم. شاباس مطلب اهل علاقه خوار نشنه دیگه تا فقط کوشش تایید مرکنسپور بخش ادمنستریشن چی علمی است که هر چی بتانیم مو به اصطلاح مو تمام سرویسز برای مردم جور کنیم تا که مردم بازار یا از بازار دورتر در اونجا سرگردان نشنن. بسیار خوب بسیار خوب اینجا اینا کلینیکی طیب مدیکال است اینجا دکتر میشنه اینجا کدام برای کدام دکتر حسن ناصر است بخش اینترنل مدیسن است. اسد ناصر حسن ناصر کرد اینا گلان هستن باز پیشنت وینجمن دکتر قدرت الله محمدی ماهر امراض قلب و فشار اینجا جای دکتر سید نیاز احمد هستن این جای دکتر نیاز احمد صاحب هستن باز پریودیک دکترای دیگه هم که میان در هفته دو روز اونا هم از این جای استفاده کرده میتونن به این پیشنت تا اینجا جرنال آیتم هم نشتن شیمپو و غیره است الحمدلله است یعنی به اون اندازه که چی باشه خونه اشتیم بازم همون مشکلات اولیه مردم رو کوشش می‌کنیم که از اینجا رفع شونه و فقط مردم اینجا میان اگر یک مدرسن میگیره در خارج دیگه چیزا رو آمده در پراتش از اینجا مفرا بیتون برسنه ماشاءالله قومای گل طیب مدیکال نه صرف یک مدیکال است بلکه شما یک ریزه ترست هم خیال میتونین اهل علاقه رو برای هر قسم سهولت چی نه خیالش دارن تمام لیبارتری هم است با خیال بانه سهولت لیبارتری هم دارن خون تست پیشاب تست دیگه دکترها اون شمار نشان دادم تقریبا 1000 شعبه جسم انسانی نه دکتر انجماعی میشنن اور هر قسم ادویات چای دکترای خودون چی نمیشته کنه یا از دیگه اسپیتالا باشن اینا مریض را دیگه ناامید رهی نمونه انشالله دوایای از نام که است بسیار یک از بهترین ملتی نشنل کمپانی است بهترین دوایا داره آقای نور اینجا خدمات انجام میده یک نفر خوب است خواننده است در زی فیلد بسیار تجربه داره یعنی ارتوق میتونین شما تمام اهل علاقه از اینجا رابطه کنین دکترها تمام ماشاءالله کوالیفاید دکترها اینجا مدیکال هم که است لیسنس یافته از طرف گورنمنت منظور شده مدیکال است کدام قسم دو نمبری اینجا امکان نداره شد نداره تمام اهل علاقه دیگه اینمی طیب مدیکال در خدمت شما است هر وقت این تایمینگ مدیکال شما چند تا چند صبح که واز منین آقا نور صبح 9 بجه باز میشه تا ساعت 11 12 بجه شب را مدیکال باز است تا آخر شد 12 بجه 12 بجه خب صبح تایم اینا مدیکال واز منن تا شب 12 بجه اینا در خدمت شما است یعنی اینا کم است اینجا دکتر عزیز میمون صاحب ماهر امراض چشم برای شعبه از نه اینا مطلب اینا کم هم اینجا فرامونه
कल वैसे भी सप्लाई है। नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह आएगा।